بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یکی از نعمت‌هایی که الله متعال به بشریت و انسانیت ارزانی داشته نعمت عقل هست، نعمت خرد هست. ما در جلسات گذشته در رابطه با اینکه عقل در اسلام و در دین مبین اسلام از جایگاه ویژه و خاصی برخوردار هست صحبت کردیم. گفتیم که الله متعال در آیات متعدد انسانها و بشریت رو به تعقل، تدبر، اندیشیدن، فکر کردن، عقل کردن و به این سری مسائل دعوت کرده و این گونه در واقع به ما این مسیر رو هدایت کرده که در کنار فطرت و در کنار وحی الهی نعمت عقل رو هم به ما عنایت کرده تا از عقلمون در راه رسیدن به حق و حقیقت و واقعیت استفاده بکنیم. و الله متعال در کنار تمام نعمت‌ها این نعمت عقل رو به ما داده و بعد از اینکه این نعمت رو به ما داده گفته نه تنها اینکه شما باید به حق و حقیقت و واقعیت برسید، بلکه باید این حق و حقیقت و واقعیت رو با توجه به تفکر و تعقل و اندیشیدنی که به شما نصیب کردم به دیگران هم برسانید. اونجایی که می‌فرماید ولتکن منکم امة یدعون الی الخیر یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر و اولئک هم المفلحون. باید در میان شما امتی وجود داشته باشند که مردم رو یدعون الی الخیر، مردم را به سوی خیر و خوبی ها دعوت بکنند و یأمرون بالمعروف و امر به معروف بکنند و نهی از منکر بکنند و الله متعال می‌فرماید اینها هستند که مفلح و رستگار هستند. یعنی بعد از اینکه انسان با عقل و خرد خودش واقعیت و حق و حقیقت رو فهمید، نباید به این اندازه اکتفا بکنه که فهمید، بلکه این رو به دیگران هم برساند، امر به معروف بکند، نهی از منکر بکند. اون چرا که به وسیله حق عقلش دریافته اون به دیگران برساند. این هست که این مسیر باعث سعادت می شود. اما اگر انسان تنها به سعادت خودش اکتفا بکند، بگوید حالا که من حق رو و حقیقت رو و واقعیت رو به وسیله عقل خودم، به وسیله فکر خودم، به وسیله اندیشه خودم، به وسیله وحی الهی دریافت کردم و ساکت بشینم، چنین چیزی از انسان پذیرفته نیست. بلکه انسان همون طوری که خیر و خوبی و حق و واقعیت رو برای خودش میخواهد، برای دیگران هم باید بخواهد. این هست که در اینجاست که فلسفه امر به معروف و نهی از منکر آشکار می شود و یک انسان مؤمن در کنار این که حقیقت رو میفهمد به دیگرانش هم منتقل می کند. نکته بعدی که درباره عقل وجود دارد این هست که الله متعال هنگامی که انسانها را به سوی ایمان، به سوی یکتاپرستی و به سوی پرستش الله متعال دعوت می کند، کسانی را که کورکورانه تقلید میکنن اونها رو مورد مذمت و سرزنش قرار میدهد و میگوید چرا اینها از عقل خودشون و از خرد خودشون استفاده نمی کنن، بلکه کورکورانه از آبا و اجداد و بزرگان خودش به تعبیر قرآن کریم تقلید میکنن و حاضر نیستند که در باره واقعیت هایی گفته می شود و حق و حقیقتی گفته می شود فکر بکنند و بیاندیشند. این است که قرآن کریم میفرماید و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله قالوا بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا. وقتی به این انسان ها گفته می شود که شما اتبعوا ما انزل الله، پیروی بکنید و اتباع بکنید از اون چه که الله متعال نازل کرده، از وحی الهی، از قرآن کریم اطاعت و پیروی بکنید و اتباع بکنید، میگویند ما اتباع و پیروی میکنیم از اون چیزی که ما الفینا علیه آباءنا، اون چیزی که پدرانمون رو برش یافتیم. اولو کان آباؤهم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون. قرآن کریم میگه اگر چه پدران اینها عقلی نداشتند و نتونستند از عقل خودشون استفاده بکنن، ولا یهتدون، و هدایت هم نیافتند، باز هم شما از آبا و اجدادشون پیروی میکنید. خیلی از انسانها رو
امروز وقتی که ما میگیم قرآن برایشون میخونیم، سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برایشون میخونیم، میگن نه پدران ما، آبا و اجداد ما، بزرگان ما اینطوری گفتند، در حالی که قرآن اینو سرزنش میکند، میگوید چه بسا پدران شما به حقیقت نرسیده باشند، چه بسا آبا و اجداد و اون کسانی که شما از اونها به عنوان بزرگان خودتون یاد میکنید، چه بسا راه حقیقت و راه هدایت رو نیافته باشند. پس ما حق نداریم عقلمون رو تعطیل بکنیم و بگیم تقلید میکنیم از بزرگان، از آبا و اجداد، به ویژه در مسائل فکری، به ویژه در مسائل اعتقادی، به ویژه در مسائل توحید و یکتاپرستی و اصول ایمانی که در اونجا باید تحقیق و بررسی بشود و انسان از عقل و خرد خودش برای رسیدن به سعادت استفاده بکند. و همینطور قرآن کریم ما رو بر حذر می‌دارد که از اون چیزی که نسبت بهش آگاهی ندارید، شناخت ندارید، درکش نکردید، در اون زمینه‌ها موضع‌گیری نکنید. ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنه مسئولا. اون چیزی که نسبت به شناخت ندارید درباره اونا از اونها پیروی نکنید. شما وقتی که نمیدونید که فلان مسیر، فلان راه، فلان روش غلط هست یا درست هست، آگاهی و شناخت کافی ندارید، از اونها پیروی نکنید، بلکه از عقل و خردتون استفاده بکنید، از اندیشه‌ای که الله متعال به شما داده استفاده بکنید و در تشخیص حق و باطل تلاش بکنید. خدا فطرت داده، خدا وحی داده، خدا عقل رو به ما عنایت کرده برای اینکه در این راستا تلاش بکنیم. ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنه مسئولا. باید بدونید که چشم و گوش و دل، همه اینها ازشون سوال می شود. خدا به شما چشم داده، گوش داده، دل داده، عقل داده، خرد داده، برای اینکه از اینها استفاده بکنید. اینا نعمت هستند، نعمت‌هایی رو که خدا در اختیار ما گذاشته، باید از این نعمت‌ها استفاده بکنیم. و خدا دعوت میکنه انسان رو که از عقل خودش استفاده بکنه و به دنبال علم و دانش برود، به دنبال شناخت برود. و ما گفتیم که یکی از اسباب رسیدن انسان به سعادت در دنیا و آخرت علم هست، دانش هست و شناخت هست. اما چگونه انسان به این شناخت میرسد؟ به شرط اینکه از عقلش استفاده بکنه، از خردش استفاده بکند. اگر از عقل و خردش استفاده نکند به این دانش نمیرسد. و این هست که الله متعال شهادت و گواهی صاحبان علم و دانش رو که از خردشون استفاده کردن در کنار شهادت و گواهی خودش ذکر کرده. اونجایی که میفرماید شهد الله انه لا اله الا هو والملائکه و اولو العلم قائما بالقسط. این سه گروه گواهی میدهند که هیچ معبودی به حقی به جز الله متعال وجود ندارد. یکی الله متعال، فرشتگان الله متعال و در کنارشون الله متعال اولو العلم، صاحبان علم و دانش رو قرار داده و گواهی عالمانی رو که از عقل و خردشون استفاده کردن در کنار گواهی الله متعال و پیامبر اکرم صلی الله علیه و فرشتگان قرار داده. و این دلیل بر اهمیتی است که در واقع خداوند عزوجل برای عقل و دانش قائل شده و ما رو گفته که از عقل و دانشمون استفاده بکنیم. و خداوند عزوجل ما رو گفته که اون چه که شما، حقانیتی که شما به وسیله عقل خودتون در میابید و بهش میرسید، نباید احتکار خودتون باشد، بلکه باید دیگران رو ازش بهره‌مند بسازید، دیگران هم ازش استفاده بکنند. و این هست که میفرماید اگر شما کتمان کردید علم رو، دانش رو، اون چیزی رو که حقانیتی رو که با عقل و خرد بهش رسیدید، در واقع دچار لعنت و نفرین کنندگان میشوید. اونجایی که الله متعال میفرماید ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله و يلعنهم اللاعنون. کسانی که اون چرا که الله متعال هدایت و بیناتی رو که بیان کرده کتمان میکنن، بعد از اینکه الله متعال برای اونها بیان کرده، بعد از اینکه اونها با عقل و خرد خودش به حقانیت کتاب پی بردن، به حقانیت مطلب پی بردن، بعد از اون اگر کتمان کردن، خدا میگه که الله متعال اونها رو لعنت و نفرین میکند و سایر نفرین کنندگان هم اونها رو لعنت و نفرین میکنند. الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا، مگر کسانی که توبه بکنند، اصلاح بکنند و بیان بکنند،
فاولئک اتوب علیهم و انا التواب الرحیم. اینها توبهشون پذیرفته می شود و الله متعال میگه من توبه پذیر و رحیم و مهربان هستم. مهم این هست که در اینجا که خداوند وقتی که به انسان نعمت عقل داده و به وسیله عقل خودش به علم میرسد، به دانش میرسد، به شناخت میرسد، حق کتمان کردن ندارد. علمای یهود و نصارا به خاطر این مورد لعنت و نفرین پروردگار واقع شدند که علم و دانش رو و حقانیت رو کتمان میکردند. قرآن کریم میفرماید لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داود و عیسی ابن مریم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. نهی از منکر نمیکردند، واقعیت ها رو میپوشیدند. یک دفعه میگفتند اگر از اون کار بدش باز نمیومد باش مینشستند و هم مجلس و هم مشرب و هم خوراک میشدند. خدا میگه اینها لعنت شدند. و ضرب الله قلوب بعضهم علی بعض، خداوند دلهای بعضی رو به بعضی دیگر زد، اونطوری که در حدیث اومده. و این تنها مختص علمای یهود و نصارا نیست، بلکه اگر در میان امت محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هم کسانی وجود داشته باشند که حقانیت رو و علم و دانش رو کتمان بکنند و بپوشونند، با وجود اینکه خدا بهشون عقل داده، با وجود اینکه درکش کردن، بپوشونند، مورد لعنت و نفرین پروردگار واقع میشن. و این نکته رو باید توجه داشت و از چشم و نظر نباید دور نگه داریم که مسئله خطرناک است. پس ما در برابر نعمت ها باید پاسخگو باشیم. نعمت عقل، نعمت خرد که الله متعال به ما عنایت کرده و ما به وسیله این بسیاری از واقعیت ها و حقایق رو درک میکنیم، حق نداریم این حقایق و واقعیت ها رو پنهان بکنیم و اگر پنهان کردیم روز قیامت در برابر پروردگار باید پاسخگو باشیم. و نکته دیگری که اهمیت عقل رو میرسونه و عقل و خرد باعث میشود که انسان به سعادت برسد این هست که الله متعال استنباط احکام رو در اون جایی که نصی در قرآن کریم وجود ندارد، نصی در سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وجود ندارد و اجماعی هم در مورد اون مسئله وجود ندارد، در این سری مسائل الله متعال استنباط احکام رو به عقل سپرده که عقل به وسیله قیاس، به وسیله حساب 2 تا 4 تا کردن، به وسیله علت احکام جدید رو استنباط بکند و اینها در زندگی ما خیلی زیاد هستند. قرآن کریم بخشی از احکام اسلامی یا قوانین کلی رو بیان کرده، اما جزئیاتی که از زمان بعثت نبی اکرم صلی الله علیه وسلم تا قیام قیامت اتفاق میافتد، در واقع این بر عهده عقل انسان خداوند گذاشته که این جزئیات رو و این مسائلی رو که اتفاق میافتند تا قیام قیامت استنباط بکنه و در این راستا حرکت بکنه و این اهمیت عقل رو میرسونه. علمای اسلام، اندیشمندان مسلمان در طول 1400 سال گذشته تمام مسائل جدید و مستحدثه‌ای که اتفاق میافتند با توجه به عقل و علم و نصوص قرآن و سنت پیامبر و اجماع استنباط میکنند و این کار عقل هست و اینجاست که در واقع عقل اهمیت دارد و باعث سعادت انسان میشود، به شرط اینکه انسان ازش درست استفاده بکند و در مسیر صحیح ازش به کار بگیرد. و در کنار این به خاطر همین اهمیتی که عقل داره برای رسیدن به سعادت انسان، خداوند هر اون چیزی رو که باعث زائل شدن عقل، کم شدن عقل شده حرام قرار داده. نباید یک انسان کاری بکند که عقل و خردش ضربه بخورد. الله متعال در این زمینه میفرماید یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والازلام والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، همانا شراب و قمار و بتها و این تیرهایی که شما با اونها فال میگیرید، اینا همه پلید هستند، از عمل شیطان هستند. از اینها پرهیز بکنید تا اینکه رستگار بشید. چرا به شراب میگن خمر؟ به خاطر اینکه یخامر العقل، عقل انسان رو دچار خدشه و دچار مشکل میکنه و این حرام هست.
چرا حرام هست؟ برای اینکه انسان رو از تفکر و اندیشیدن درست و عقلمندی باز می‌دارد. به همین خاطر با استفاده از همین عقل علما گفتند علت حرمت شراب این هست که عقل انسان رو دچار خدشه و خلل میکنه و اجازه نمیده، عقل میپوشونه و اجازه نمیده که عقل انسان درست کار بکنه. در نتیجه هر چیزی، هر موادی، هر شرابی، هر مشروبی، هر خوردنی، هر نوشیدنی، هر در واقع دود کردنی که باعث بشود عقل انسان پوشیده بشود و درست عقل انسان کار نکند، هر چی باشد تا قیام قیامت هم بیاید چی هست؟ حرام هست. به دلیل اینکه خداوند به بشر عقل داده و میخواهد که این عقلش پابرجا بمونه و درست بمونه و درست کار بکنه و انسان در مسیر زندگی هدایت بکنه تا اینکه انسان به سعادت برسد. حفظ جان، حفظ مال، حفظ ناموس، حفظ عقل، اینها از اون ضروریاتی هستند که اسلام بهشون اهمیت داده تا اینکه اینها رو انسان از دست نده. تازه جهان اومده صحبت از حقوق بشر میکنه و صحبت از حقوق انسان ها میکنه. اسلام 1400 سال پیش حق و حقوق رو مشخص کرده و گفته کسی حق ندارد بر مال دیگری، بر جان دیگری، بر ناموس شخص دیگر، بر عقل و خرد شخص دیگر تعدی و تجاوز بکنه. نه تنها اینکه کسی حق نداره به این چیزها تعدی و تجاوز بکنه، خود انسان هم حق ندارد کاری بکند که عقلش دچار خدشه بشود، جانش دچار مشکل بشود، ضرر و زیانش ببیند، مالش ضرر و زیان ببیند. همه اینها رو اسلام هم برای دیگران حرام کرده که در حق انسانهای دیگر حق ندارند این کار انجام بدن و هم در حق خود انسانها که چنین حقی برای اونها وجود ندارد. و نکته دیگر و مطلب دیگری که در اینجا وجود دارد این هست که درست هست که عقل در واقع یکی از اون مسائلی است که انسان رو به حقیقت و واقعیت میرسونه. اما آیا این عقل چارچوبی داره یا کاملا آزاد و رها هست؟ نه، از دیدگاه شریعت اسلام عقل چارچوب داره. ببینید انسان در محدوده مشخصی می‌بیند، در محدوده مشخصی صداها رو میشنود، در محدوده مشخصی میتواند لمس بکند. عقل انسان هم محدودیت دارد. اون ذاتی که لامحدود هست الله متعال هست، علم الهی است، اما عقل انسان هم محدودیت دارد. این هست که وقتی که درباره روح از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدن، خداوند به پیامبر دستور داد که قل روح من امر ربی، بگو روح چیزی از جانب پروردگار هست. اینجا دیگه در امور غیبی و در مسائلی که غیبی هستند عقل در واقع نمیتواند کار زیادی رو انجام بدهد، بلکه باید تسلیم باشد. امیدوارم که الله متعال به همه ما توفیق بدهد که از عقلمون در جهت سعادت، در جهت علم، در جهت دانش و در جهت شناخت استفاده بکنیم، همینطور از فطرت و وحی الهی که ما رو در این زمینه کمک میکنند. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.